کجای زمانی که ما به تو نمیرسیم؟ الان خیلی ساله که هستیم مثل یتیم منم، اون که حرفاشو میاره برا تو نسیم منم، اونی که ندیده عاشقت شد از قدیم منم، یتیم منم. کریم تویی اون که شیرینی میده به طعم زندگیم، تویی اونی که اسمشو تو نود به صدا زدیم، تویی کریم تویی. کجای زمانی که ما به تو نمیرسیم؟ الان خیلی ساله که هستیم مثل یتیم. عزیزون علی غیر تو دیدن همه، ببخش ما بقیه غیبت و ابن فاطمه. خوش به حال کسی که صدا تو شنید، الشرید الطرید الفرید الوحید، الشرید الطرید الفرید الوحید. العجل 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 العجل. ذلیل منم، اون که درگیر گناهاش خدا وکیل منم، اون که بسته توی سرداب شما دخیل منم، ذلیل منم. اصیل تویی واسه این همه یتیم بی پناه کفی، تویی واسه ترک هر گناهی بهترین دلیل، تویی اصیل تویی. کجای زمانی گذشت بی تو این زمان، دقیقش یه ساله بدون تو این جهان. عزیزون علی نباشی کنار من، دلم بیقراره کجای قرار من. کاش بشم آخرش پیش تو رو سفید، الشرید الطرید الفرید الوحید، الشرید الطرید الفرید الوحید. العجل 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 العجل
العجان